گفتگو. گفتم دلا عشقت به چند، گفتا خوشم به یک لبخند. گفتم چقدر آسان طلب، گفتا که تا ارزان برند. گفتم کجایی ای عزیز، گفتا نظر را کن بلند. گفتم نگاهی کن به ما، گفتا در آیینه بخند. گفتم غمم تنها تویی، گفتا عجب مشکل پسند. گفتم چقدر ناز و ادا، گفتا ادا بهتر خرند. گفتم خدایی کن خدا، گفتا ز زانو شو بلند. گفتم دوای دل کجاست، گفتا در آن موی کمند. گفتم ز عطرش بیهوشم، گفتا نبینی زان گزند. گفتم ضمانت می دهی، گفتا ندارد چون و چند. گفتم که اندرز واجبیم، گفتا نیم من اهل پند. گفتم بگو چون می شوی، گفتا شوم آنچه شوند. گفتم که جای دین کجاست، گفتا هر آنجا می دهند. گفتم که می گشته حرام، گفتا که تا پنهان خورند. گفتم نهانخانه کجاست، گفتا برو هر جا روند. گفتم که مستان نهان، گفتا چو می سکرآورند. گفتم کیند این عاشقان، گفتا فلک را بردرند. گفتم چرا آنجا روند، گفتا که فیض از سر برند. گفتم چه سان بینی مرا، گفتا ز مهری بهره‌مند. گفتم که این از مهر توست، گفتا سپند دود کن سپند.